من عاشقم و عاشق دلدار مدینه، من عاشقم و عاشق دلدار مدینه، خواهم ز خدا لحظه دیدار مدینه، خواهم ز خدا لحظه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای عزیز و ناهید محترم، خواهر و برادر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم که هر جا هستین جور و صحتمند بوده باشین و البته ناگفته نماند که این عقیقه از جانب برادرمان عبدالقهار جان که فرزندشان تازه به دنیا آمدن به نام عبدالرحمن جان، الله متعال در عمرشان برکت بیاندازد و یک فرزند صالح در جامعه تقدیم شوند. قسمی که میبینین بازم در روزهای اخیر ماه مبارک رمضان قرار داریم. طاعت عبادت همه من شما قبول درگاه حق باشد و از این روزهای اخیر ماه مبارک رمضان امیدوارم که درست و شکلی درست و احسنش استفاده نماییم. در خلوت شبگه یکونم بهر وصالش، در خلوت شبگه یکونم بهر وصالش، یا رب طلبم گرد می بازار مدینه، یا رب طلبم گرد می بازار مدینه. ای صاحب کوثر به تو صد رحمت حق باد. سلام مجدد دوستای عزیز. این گوشتی که به یتیما گرفته شده فعلا در دارالایتام المعراج هستیم، انشاءالله داخل میبریم. بریم فکر کنم شاگردام رخصت شده، انشاءالله به استادش